من که به جز تو دوستی ندارم. فکر میکردم تو رو که دارم دیگه دوستی نمیخوام. اصلا خودت بگو، تا حالا پیش دوستی رفتم؟ همه دوستیام با توه. خیلی گشنته؟ خیلی. الان حاضر میشه. بیا مامانم اومد. اینجا چه خبره؟ دارم برای روحام املت درست میکنم. مگه این غذا نخورده؟ غذا نبوده، چی بخوره؟ اون غذا درست نکرده برا تو؟ پرستار ساعت 12 رفت. بهش زنگ زدن، مادرش بیمارستان بستری شده بود. گفتم که تو شرکت نمیری. اون شهریار احمد عوضی آدم بدی. تو کسی کار نداشته باش مهوش. به من نگاه کن، من همسرتم، من شوهرتم. راحت بهت بگم دانیال، ما دیگه نمیتونیم با هم باشیم. هنوزم که عصبانی؟ صبح حرف میزنم. صبحم همینو میگم، نمیتونیم با هم زندگی کنیم. دیوونه، من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. ولی من میتونم زندگی کنم و میخوام زندگی کنم. از این رابطه خسته شدم.